تو که دوباره برگشتی. از اینجا برو وگرنه پلیس زنگ میزنم. تا پلیس خبر نکردم از اینجا برو. لازم نیست به پلیس زنگ بزنی، اون پسر منه. چرا اونو با خودت آوردی؟ ایشون کت خدای روستاست. قراره تصمیم بگیرن. حسینا کجاست؟ باید کت خدای روستا رو با خودت بیاری اینجا. بعد میبینی که اون به نفع من رأی میده. توی اتاق آقا بلاله. بیا داخل. بفرمایید بیاین داخل. وای خدای من. ای بی حیا. نه ولت نمی‌کنم. اینجا چه خبره؟ چی کار میکنی؟ اون خواهرمه. اگه بی حیایی کنه خودم میکشمش. توی اتاق من چی کار میکنی؟ دستشو ول کن. گم شه بابا. اگه ولش نکنی پلیس خبر میکنم. تو اتاق من چی کار میکنی؟ اگه پلیس خبر کنین منم کل روستا رو خبر میکنم. کت خدا مگه من چی کار کردم؟ من توی اتاق خودم خوابیده من بودم. خودم دیدم دقیقاً چه اتفاقی افتاد. بهتره با عزت و احترام این کار رو انجام بدی. کت خدا بفرمایید بشینین با هم دیگه حرف میزنیم. ما برای شما خیلی احترام قائلیم. اما شما ظاهراً اما من چی؟ مگه من چی کار کردم؟ جوری که با حسینا رفتار میکنین استغفرالله. چه اتفاقی افتاده که توی گفتنش تردید دارین؟ این انسان شریف نمیتونه بگه آقا احمد. من میگم. همه توی روستا میگن که حسینا با شما رابطه داره و شب و روز بهتون خدمت میکنه. خفه شو. حسینا کارش مراقبت از پسرم بلاله و بعد از مرگ همسرم بلال خیلی بهش وابسته شده. نه فقط پسرت که شما هم بهش وابسته اید. چی میخواین بگین؟ حرفتون رو رک بزنین کت خدا. نمیدونم این مزخرفات چیه. دارین دروغ میگی. دارین کلاهبرداری میکنین. من با چشای خودم دیدم. اینو که دیگه نمیتونی انکار کنی. من میگم دوتاشونو ببریم بیرون و بکشیم. آقا التماس میکنم بهتون، التماس میکنم لطفاً منو نجات بدین. تصمیمتون چیه کت خدا؟ ما برای بیگم صاحب احترام قائلیم. وگرنه به خدا قسم مجازاتی که مراد میگه رو حتما انجام میدادم. من کاری نکردم.
چیزی که دیدین ساختگی بوده، پاپوش بوده. تقصیر منه. برای حفظ احترام روستا و آبروی خودتون مجبورید که باش ازدواج کنید. این ازدواج رو باید انجام بدی. چی؟ من همچین کاری نمی کنم. آقا باشه، نمیذارم این اتفاق جلوی چشم من بیفته. اول به حسینا شلیک میکنم تا شما هم ببینید. وقتی این عکس رو به روسیا نشون دادم متوجه میشین که عزت و آبرو یعنی چی. حسینا بریم. حسینا با من بیا، زود باش. آقا لطفاً آقا بیا اینجا تو رو ببینم. خدا التماستون میکنم. بیا اینجا. آقا تو رو ولش کن. آقا دخترمو نجات بدیم. آقا به خاطر بیگم صاحب نجاتش بدیم. آقا خواهش حرف میکنم نباشه. ازت. بیا اینجا آقا بگم. خواهش میکنم. چه بیا بلند دختر شید. یک خواهش میکنم بلند شید. دخترمو بلند شید. نجات بیا بده. اینجا. وایسا. من با حسینا ازدواج میکنم. آقا من خیلی ازتون ممنونم. درست شنیدم، با آقا ازدواج میکنی؟ بله، قراره خانم خونه بشن. اما چطور آقا موافقت کرد؟ موافقت کرد دیگه، مشکلی وجود نداشت. و تو چرا اینقدر تعجب کردی؟ نمیفهمم چطوری همه چی اینقدر سریع اتفاق افتاد. آه خدای من، شانو خیلی به اون مغز کوچیکت فشار نیار، چون به هر حال متوجه نمیشی. اما آقا بلال اون چی میشه؟ هیچی نمیشه، مریض و خوابیده. وقتی بیدار بشه میفهمه که یه مادر جدید پیدا کرده. مهم اینه که من به چیزی که خواستم رسیدم. فکر کن تو قراره چی کار کنی؟
من همیشه بهت احترام گذاشتم و تو اینجوری جوابمو میدی؟ تو دیگه به من اعتماد نداری. اعتماد؟ راستش اصلا بهت اعتماد ندارم. من و پسرم رابطه‌ای با تو نداریم. تا من زندم سرپرست پسرم مادرمه. بهش نزدیک نمیشی. نمیخوام نزدیکمون باشی. من عاشق تو بودم معصومه، ولی عشق من به تو یه حماقت بود، نه دوست داشتن. دیگه جایی تو زندگی من نداری. هر جا میخوای بری برو و هر جا میخوای زندگی کن. معصومه به عنوان دخترمون اومده توی این خونه. پس میتونی به عنوان دخترت نگهش داری. من و بلال هیچ نسبتی باهاش نداریم. اینجا چی کار میکنی؟ با تو هم من اومدم ازتون تشکر کنم آقا. آبرومو حفظ کردین و جونمو نجات دادید، وگرنه امروز رو فراموش کن. این رابطه فقط روی کاغذه. از دید من این رابطه هیچ اهمیتی نداره. باشه؟ آقا آره. معصومه برای من زنده است و کسی توی قلبم نمیتونه جاشو بگیره. تو زن من نیستی. سعی کن اینو هیچ وقت فراموش نکنی. آقا محض رضای خدا. داری چی کار میکنی؟ آقا میدونم من لیاقتشو ندارم. من اصلا لیاقت ندارم همسر شما باشم. من برده شما، خدمتکار شما. جایگاهمو یادم نمیره. مطمئن باشید. چیزی که گفتم رو فراموش نکن. تو پرستار بلالی. انتظار بیشتری از من نداشته باش. فهمیدی چی بهت میگم؟
بیشتر از همیشه بهت نیاز داشتم. منو تنها گذاشتی؟ من خیلی تنها شدم. همیشه میگم ای کاش حالت خوب میشد. تا این اتفاقا هیچ وقت نمیافتاد. میتونستی مثل همیشه برام یه راهی پیدا کنی. ببین، برای حفظ آبروی خانواده من مجبور شدم انجام بدم. کاری انجام دادم که خودم نمیخوام. اما مامان تو همیشه برای همه مسائل یه راهی پیدا میکردی. مامان میدونم از این تصمیمی که گرفتم خوشحال نیستی. اما چی کار میکردم؟ از همه طرف تحت فشار بودم. منو ببخش. میدونم به خاطر اتفاقایی که افتاده هیچ وقت منو نمیبخشی. حقیقت اینه که میخوام همه ی عذابی که به خاطر من کشیدی و جبران کنم. خدا یه زندگی جدید بهت داده معصومه. من دیدم بعد از اون تصادف چه حالی داشتی. واقعا ترسیدم که برای همیشه از دستت بدم، اما خدا رو شکر من دنبال ماشینت بودم، اما یهویی گمت کردم. و وقتی بهت رسیدم تو تصادف کرده بودی. من برات داشتم و به آمبولانس زنگ زدم و آوردمت اینجا. معصومه، اون موقع من فقط میخواستم که جون تو رو نجات بدم و ترسیده بودم. اشتباه من این بود که عاشقت شدم و اشتباه بزرگتر من این بود که بهت اعتماد کردم، چون تو قابل اعتماد نیستی. توی چند لحظه اینجوری از من متنفر شدی احمد. اینقدر اعتمادت به من الکی بود که با چند تا سوء تفاهم به این راحتی از بین از بین رفت و دلیلش تویی و بی‌وفاییت. و درباره رابطمون
دیگه ادامه دادنش فایده ای نداره. برو کنار. تو نباید منو نجات میدادی. کار اشتباهی کردی. کار اشتباهی کردی. آخه چطور میتونستم کاری نکنم؟ اگه نجاتت نمیدادم که وای، واقعا خدا بهت لطف کرده. از خدمتکار تبدیل به صاحب این خونه شدی. رئیست باهات ازدواج کرد. آره درسته. تو هم تو این خونه خوش میگذرون. این که من به یه چیزی رسیدم مشکلی داره؟ و بهتره روی کاری که بهت دادم تمرکز کنی. باشه؟ شاید نتونم تمرکز کنم. میدونی که چقدر کار بزرگیه، درسته؟ و در عوض اون کار این چند هزار روپیه؟ نه خوب به حرفم گوش کن. من مبلغی که بهت گفتم و میخوام. وگرنه میدونی که با ندادن اون دارو و یکم مراقبت درست بیگم صاحبه دوباره حالش کاملا خوب میشه. دلم میخواد همینجا حسابی کتکت بزنم. ببینم معلومه داری چی کار میکنی؟ من برای حسینا چایی آوردم. مشکلی نیست، بعدم برمیگردم. گوش کن ببینم، گوش کن عزیزم. کجا داری میری؟ بهتره بری جلوی خانم حرفاتو بزنی. نه آره برو تو، من برو تو ببینم. برو داخل. باشه سلام علیکم. علیک سلام. حالت چطوره؟ خدا رو شکر. اینم امانتی شما. اینم امانتی تو. راستی تو هیچ وقت تو خوابم نمیدیدی که خواهرت عروس بشه، اونم عروس همچین خانواده گردن کلفتی. من نه، و ما حسینا فکرشو کرده بود، به خاطر همین وارد خونه اون شد. آره. و وقتی اومد به همه چی رسید. و معصومه؟ شاید خدا دلش برای معصومه هم سوخت و اونو برد پیش خودش. وگرنه حسینا چنان درسی بهش میداد که هیچ وقت یادش نره. درسه؟ کسی نباید از چیزی که اونجا دیدی و اتفاقی که بینمون افتاد خبردار بشه. کت خدا. و آره، عروسی حسینا و احمد باید تو کل روستا جشن گرفته بشه. نگران نباش، هر جور بخوای همون جوری انجام میشه. چی کار میکردی؟ ها؟ حتما میخوای بری و همه چی رو درباره ما به آقا احمد بگی ها؟ بگو ببینم. میخواستی به کی بگی؟ بگو چرا گوش وایساده بودی؟ دلیلت چی بود؟ نه، من که گوش وای نستاده بودم. میخوای برات قسم بخورم؟ فقط برات چایی آورده بودم. داره دروغ میگه بابا، داره مثل چی بهت دروغ میگه؟ نه، دروغ نمیگم. حداقل تو باید حرفمو قبول کنی حسینا. حسینا نه، بگو بانو حسینا. بانو حسینا. از امروز منو بانو حسینا صدا میکنی. بله. بگو دیگه. بگو بانو حسینا. بانو حسینا. بانو حسینا.
و منم خانم بزرگ هستم. فهمیدی یا نه؟ اگه بخوای جلوی کسی حرف بزنی یادت باشه مرگ تو دستای منه. فهمیدی؟ در ضمن یه پرستار اینجاست که میتونه بهت سم تزریق کنه و تو رو بکشه، یا شایدم خودم تو غذات سم بریزم. حرفاتو پیش خودت نگهدار باشه؟ باشه. نه من چیزی نمیگم. اگه بخوای میتونم قسم بخورم بانو حسینا، من اشتباه کردم. برو بیرون. از اینجا برو بیرون. کاری نمیکنه. بیرون وایساده بود داشت حرفاتو گوش میکرد. میخواست ببینه چی میگی، با کی حرف میزنی. نه، کاری که لازم بود و انجام دادی. جونشو نجات دادی. اونم به هوش اومده و کار تو تموم شده. به شوهرش زنگ بزن و بگو. اونم میاد و میبرتش. نه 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 نه. قبل از خبر دادن به احمد باید با معصومه حرف بزنم، چون فکر میکنم با شرایط روحی که داره اصلا نباید بره خونه، وگرنه خودش با احمد حرف میزنه. منظورت چیه؟ نمیخواد بره پیش شوهرش؟ نمیخواد باهاش حرف بزنه؟ پس کجا میخواد بره؟ فکر کنم عقلتو از دست دادی. میتونی هر جور که میخوای فکر کنی. من تصمیممو گرفتم. اصلا متوجه حرفای من نمیشی. بکن، هر کاری میخوای بکن. اما یه چیزی رو یادت باشه، این کارت کار درستی نیست. شوهرش همین جوریشم به خاطر کارای تو بهش بی‌اعتماد شده. توی ذهنش کلی سوال درباره این که معصومه کجا بوده میپرسه. یادت باشه تو برای این سوالا هیچ جوابی نداری. حسینا بسه، به من دروغ نگو. من پولمو میخوام. مگه زده به سرت؟ پولتو بهت میدم، فرار نکردم که. ببین حسینا، اگه بخوای پولمو بهم ندی میرم همه چیو به آقا احمد میگم. برو همه چیو بهش بگو. بعدش اون هم تو رو از این خونه بیرون میکنه، هم منو. پولمونم از دست میدیم. برو بگو. برو دیگه. دارم بهت میگم یکم صبور باش تا پولتو بهت بدم. میدونی که من زیر قولم نمیزنم. یکم زمان لازم دارم. تازه امروز ازدواج کردم. بذار به همه چی برسم، اون وقت جیب تو رو به اندازه جیب خودم پر میکنم. ببین حسینا، حرفی که میزنی و باور میکنم، اما اگه زیر حرفت بزنی میدونی که من چه آدم خطرناکیم. اون وقت برات خیلی بد میشه. اوه، کی بهتر از من اینو میدونه؟ فعلا صبور باش. پولتو بهت میدم. لازم نیست انقدر داد و بیداد کنی. قبل از اینکه احمد تو رو ببینه برو بیرون. میرم، اما یادت باشه بچو کن. همش برای پول گرفتن میاد اینجا.